میدونین درد واقعی اینه چی؟ من میدونم درد واقعی اینه که بعد از سالها به یکی اعتماد بکنی و اون اعتمادتو از من ببره. اون منو به خیلی ها ترجیح داد. فکر میکنم چون دوستش دارم و بهش اعتماد دارم همیشه برام میمونه، همیشه وفاداره. ضربه بزرگی به من زد و رفت. من خورد شدم، شکسته شدم، درونم نابود شد، به سختی سرپا شدم. تازه خودم رو پیدا کردم، ولی من دیگه اون آدم سابق نیستم. ظاهرم رو حفظ کردم ولی از درون داغونم. تعجب من اینه که آدم چطوری میتونن اینقدر راحت فراموشت کنن. هرچی از دستت می آمد بر سرم آورده ای، بر سرت می آورد آینه ما می شوی. گرچه من هرگز نمی گویم چه ها کردی به من، یک زمان می دانم اما سخت رسوا می شوی. آدم بد عاقبت چوب خدا رو می خورد. می رسد روزی تو هم غمگین و تنها می شوی.